بسم الله الرحمن الرحیم. به ادامه درس روز گذشته دوستان ما شما تا قسمت بنر کانفیگریشن نا خلاص کردیم. امروز بخش مانیتورینگ و میموری خود سویچ نا گپ میزنیم. خب در قسمت جینیس هم باید اوپن شود. در قسمت اول دوستان به خاطر از اینکه گفتم ما بتانیم آیس خود راوتر یا سویچ خود چک بکنیم، میتونیم که در پریویلیج مود بریم، دو قسمت نشته کنیم شو چی؟ شو ورژن آیس اب شما نشان میده دیگه. موشن تو اوپن میشه، من در پکتری سایت را کار میکنم. درست است، یکی از سافتیر هاست. من در قسمت یک راوتر میمانم و یا هم یک دو سویچ هم کتیزی بلک میکنیم تا سویچ های متفاوت چون آیس های متفاوت دارن کل از رو چک کرده بتانیم. در قسمت ما داخل چی میشم؟ راوتر میشم. درست است. من در قسمت سیلای و در قسمت سیلای که آمدین اینی مسیجه که نو میگین، بعضی که را نو گفتین تو ما داخل چی میشین؟ دیوایس میشین. درست است. این مود را دیروز کار کردیم. اینجا نیبل نشته میکنین داخل پریویلیج مود. در پریویلیج مود نشته میکنین شو چیکو؟ شو ورژن نشان بده. انتر میکنین. زمانی که انتر پرس میکنین در اینجا ورژن خود آیس به شما چی میکنه؟ ظاهر میسازه. در قسمت تمام موضوعات محتویاتش نوشته میشه. در قسمت بالا گفته شده که سیسکو های سافتیر مثلا ایکاس سیریز است. البته سیسکو 2900 سیریز است و در ضمن آیس شام اینجا میگه که یونیورسال است. یونیورسال این نوع ادیشن آیس است. آیس های سیسکو که تولید میکنه همانند مثل ویندوز وری از خود ادیشن داره، نوعیت داره که از آیس 15 که است یا آیس ازی ورژن 15 است. آیس های 15 که 3 ادیشن داره، یکی بیسیک است، یکی سیکیوریتیز و یکی یو سی ام است. بیسیک است یعنی کارهای بیسیک انجام میده و یو سی که است یونیورسال کامیونیکیشن میگنش، این بر وایس اینا استفاده میشه و تلکامیونیکیشن است. آیس هایی که در تلکامیونیکیشن استفاده میشه و یکی سیک است که با سیکیوریتی مانا میده و در بخش های سیکیوریتی بر فایروال تولید میکنه. نورمال راوتر سویچ در 15 باز داخل از اینا که هستن نوعیت های متفاوت دیگه وجود دارن. ورژن 12 که است بازو انواع متفاوت داره، آی پی است، اس پی است، انترپرایز است، نوعیت های متفاوت داره. نظر به فیچر ست اینا جور میشن که چقدر فیچر اینا سپورت میکنن. خب اینی دوستان نوعیتش است و ورژن شام 15 یک است. ریبلت 4 و ام میجور ورژن است. یعنی امش میجور مانا میده، میجور ورژن 4 است. اینی داخل قوس که است ریبلت مانا میده. متوجه هستین؟ این بحث تریدل و ریبلت و میجور اینا را باز شما بعدا در خود آیس ها میخونیم در نیم کانونشن آیس. اینجا این مسائل گفته میشه کلش. درست است؟ دیگه به این شکل تمام محتویات درباره سیستم سافتیری از این دوستا در این قسمت است و چنان در قسمت هاردوریش اینجا معلومات میده که دیرم از این دوستا چقدر است، ظرفیت دیرم هم میگه، ظرفیت انویرم هم میگه، یعنی سیستم فلش خودم میگه دیگه و غیره. معلومات در اینجا کلش چی میشه؟ شو میشه و در آخر هم کانفیگریشن رجیستر نمبر از این است که سیستم استارتاپ نشان میده. روز گذشته بحث شدیم مثلا دیگه. به این شکل داخل سویچ هم میشین. سویچ هم به این شکل باید ورژنش چک بکنیم. در قسمت نیبل شما نوشته میکنین و نوشته میکنین شو چی؟ شو ورژن های سبب نشان میدیم. در قسمت هم نشان میده ای باز کاتالیست مانا میده. کاتالیست 35 چند است؟ 60 است. متوجه هستین؟ این هم نوش است. ورژن چند میشه؟ ورژن 12. 25 ریبلت است و سیک است. بخش سیکیوریتی دیش کار میکنه. دیگه این هم بخش های سافتیر و هاردویر معلوماتش است. متوجه هستین؟ تمام سیستمش اینجا معلوماتش میباشه، از فلش، سریال نمبر بردش، سریال نمبر خودش، سیستم بردش، تمام معلوماتش اینجا است و این هم از خود داخل کانفیگریشن رجیستر نمبر داره که 0xF است. دیگه به این شکلی سوچک کوچک است. این هم چک میکنیم، نشته میکنیم انیبل و شو کوچی را شو ورژن. یا ورژن اینجا نشان میده. ورژن از چند است؟ 12 از 25 بلت افکس. اینا را در نیم کانونشن باز شما میخوانی و یا هم کانفیگریشن رجیستر نمبر از است. خب این دوستا به این خاطر را میگیم که چون بعض وقتا ضرورت میشه آیس ازی باید بالا بره. چون حال که راوتر سویچ که میخرین اگر
سکیوریتی بالا و در ضمن آیس بالا میخوای آیس های 15 است. 15.8 و 15.4 و 6 ولد است فعلا سیسکو نو تولید میکنه اینا را. و در ضمن اگر بخوایم داخل دایرکتوری های سیسکو شایم امی میموری فلشش و غیره میموری هایش. پس بنان ما جینیس اوپن میکنم. اینجا یکی از پروژکت ها رو اوپن میکنیم. ایره استارت میکنم و یک اکسس میکنم. فقط میریم دوستا چی میکنیم؟ دایرکتوری ها رو چک میکنیم که کدام دایرکتوری دی وجود داره. قسمی که روز گذاشتم و شما بحث کردیم خود آیس که سویچ راوتر یا سویچ سیسکو که است 3 حافظه مین داره. مین 3 حافظه است. فلش است، انویرام است، دیرام است و حافظه بین نهایت دیگه هم داره که کوچک مثلا برای پروسی راوت خود راوتینگ تیبل، برای پروسی سویچ خود سویچینگ تیبل یا از خود جدا میموری داره در های لیول. البته در میدیم و لاوست مثلا 2950 اینا نیست، اما در های لیول 7000 سریز و نکسس دی دیوایس ها که میبینین در اونجا باز برای هر سیستم خود جدا چی دارن؟ آیس اینا دارن. بران در قسمت نشته میکنین که خب اگر شو ورژن هم نشته کنین اینجا ورژن آیس زیر نشان میده چند است؟ 15.2 است نه؟ لیتست است. و dir all نشته میکنین در قسمت دیگه اینجا تمام دایرکتوری ها رو با شما شو میکنه. یعنی سیستم که میه ای دیرامش است، حافظه دیرام است که داخل دیرام گفتیم چی میباشه؟ کانفیگوریشن هایی که در حال رنینگ است. میبینید نشته از رنینگ کانفیگ است دی. متوجه هستین؟ حافظه بعدی که است این ویرام است. داخل این ویرام فایل هایی که سیو شده است به نام استارتاپ کانفیگ و فایل ها میباشه و این دیگه شام تمپرری فایل اینایش است و یونیکس آخرش که است اینیگه فلش است که داخل فلش چی میباشه؟ آیس و غیره مسائلش میباشه که چون توسط لینکس کدینگ شده به او خاطر آیس ریال نداره، اما باز پکتریسر نشان میده آیس ریالش. دیگه به این شکل اگر خواسته باشیم که کانفیگوریشنی که ما در سویچ میکنیم رو سیو بکنیم، درست است نه؟ چون زمانی که شما میرین داخل گلوبال کانفیگوریشن مود میشین هاست نیم ازیره به طور مثال به نام تریپل تی چنج میکنین. حالا اینمی کانفیگوریشنی که ما انجام دادیم این فعلا در دیرم قرار داره. اگر ما پاور زیر بکشیم پس بندازیم این لاس میشه یا کانفیگوریشن از بین میره. بنابراین ما اینو باید سیو کنیم. چه قسم سیو کنیم؟ چندین تکنیک است که میتونه کانفیگوریشنش چی شوه؟ سیو شه. خب پیش از اینکه سیو کنیم اول میریم محتویات خود استارتاپ کانفیگ و رنینگ کانفیگ چه قسم ما چک بکنیم. یعنی فایلایی که سیو شده و فایلایی که در حال رنینگ است. بازم پریویلیج مود میرین، این نوشته میکنین داخل پریویلیج مود نوشته میکنین شو استارتاپ کانفیگ، فایلایی که سیو شده او را براتون نشان میده. متوجه هستین؟ هاست نیمش دیگه چند است؟ RTR1 است و به این شکل کانفیگوریشن هایی که پیش از شده بود. اما فعلا کانفیگوریشنی که ما کردیم هاست نیمش چنج کردیم این در شو رنینگ کانفیگ وجود داره. بنابراین دیگه قسمت نشانش میده و این سیوام نشد. اگر پاران شوه این کانفیگوریشن از بین میره. بنابراین دوستا دیگه قسمت ما کار میکنم که اینا رو باید سیو بکنم. بنابراین چندین تکنیکی سیو میشه دوستا. یکی خو کاپی بیشتر امتحان آنلاین که میتونی اینی کمند کار میشه. من کاپی کو از رنینگ کانفیگ بندازش در کجا؟ اسپیس استارتاپ کانفیگ، یعنی از دیرم بگی داخل چی بنداز؟ انویرام. بله انتر میکنین و بعد از او به شکل شارکت اگر به شکل کوچک نوشته کنین رایت میموری نوشته میکنین، درست است نه؟ و هم رایت هم دی کار میکنه و شارکتش WR است. توجه هستین؟ به این ترتیب دیگه دو کمند بود، یکی رایت میموری و دیگه کپی رنینگ کانفیگ تو استارتاپ کانفیگ. مسئله بعدی است که اگر ما یک راوتر سویچ پیش ما بیاید مورد پیش ما باشه اما فول کانفیگوریشن داشته باشه، ما چه قسم بتونیم کانفیگوریشن از زیر رست کنیم دوباره ولدش بسازیم و تی مسائل زیادتر پیش جان دوستان. از کدام بر شما راوتر سویچ روان میشه که کانفیگوریشن اوردی درش وجود دار، بران کانفیگوریشن از زیر باید از بین بریم و دیفالت بسازیمش. یک کمند است. در اینجا دوستا دو کمند بخاطر رست استفاده میشه. یکی که شما میتونید نشته کنین ریس استارتاپ کانفیگ، یعنی محتویات داخل دیرم مکمل چی شوه؟ پاک شوه. اونمو استارتاپ کانفیگ فایل که داخل دیرم است او فایل دیلیت شوه. و دیگه شما دوستا رایت ریس مانا میده، یعنی اونایی که رایت شدن رایت میموری شدن اونا ریس یا پاک شون. هر کمندی که بر شما ساده است همون میتونین امپلمنت کنین. نشته میکنیم که ریس کو چی ریس کو؟ استارتاپ کانفیگ ریس کو.
اینجا کنفرم مسیج میتم میگه فایل سیستم will remove all configurations file. تمام configuration فایل ها چی میشه از بین میره. مطمئن هستی؟ بله درست است. حالا میگه که انویرم چی شد؟ انویرم completely ریز شد، پاک شد و اینجا لاک جنریت میکنه. این لاک مسیج است دوستان. لاک مسیج جنریت کرد، گفته اینجا initialized. خب یعنی انویرم مکمل پاک شده. بعد از اون شما WR چیز نمیکنین دوستان، چون اگر نوشته کنین شو رنینگ کانفیگ، اینمی کانفیگریشن های فعلی تمامش در رنینگ وجود داره، اما از استارتاپ پاک شده. اگر نوشته کنین شو استارتاپ کانفیگ دایی وجود نداره. اگر WR کنی پس از رنینگ دوباره ده استارتاپ میره، پس سیف میشه. خب کار ما به نتیجه بود، پس را باید بدون از اینکه سیف کنیم یک چی بکنیم، ریلودش بکنیم. اینجا میگه پروسس ریلود میشه، میگه مشکل نیست ریلود شود. حال چی است؟ ریلود است. دوباره روشن میشه، یعنی کانفیگریشن هیچ نداره. فقط یک کمند میتونه که فکتوری ریستش بکنه اتومات مثل کمپانی. دورم کار میکنه، مشکل نیست، کار نمیکنه. و من الله توفیق. باشین که اوپن شد ببینیم که هیچ کانفیگریشن دیزی نماند. کپی استارتاپ، کپی رنینگ کانفیگ استارتاپ کانفیگ سیو می. بله باز رایت هم سیوش میکنه. در فایروالا رایت میموری نوشته میکنن، در اوتر سویچ تنها رایت میتونی نوشته بکنید. متفاوت است. خب باشین کتاب روشن هم نشده. اول که ما استودنت سویچ که انتر میشیم سویچ کلیک کنیم اون یوزر مود میباشه نه عموما. اگر ما به حساب پروگرش میریم به حساب انیبل میشه. آفرین. کانفیگر ترمینال. دیروز این مسئله پاس کردیم، در ریکارد هم آمده. ببینین اول داخل سویچ که میشین داخل ستاپ مود هستین. اگر دیوایس تان نو باشه، هیچ کانفیگریشن نداشته باشه، داخل چی میباشین؟ ستاپ مود. انتر میکنین. اینجا میگه که میخوای کانفیگریشن انجام بدی، نوشته میکنیم would you like to terminal auto، انتر میکنی. بله میگه داخل ترمینال میشی، داخل خود مودای سیسکو. دیگه چند دقیقه ویت میکنین که داخل شما را اجازه بده. دیگه بعضو از یوزر مود شما را اجازه میده، داخل یوزر مود میباشین به این شکل. متوجه است؟ این یوزر مود است. یعنی بل نشته کنین داخل پریویلیج مود و کانفیگر ترمینال نشته کنین، داخل گلوبال کانفیگریشن مود میشه. سوال است؟